سلام. آیا میدونستید اون چیزی که تو ساعات اول قبل از اجرا مثل گرم کردن یا هر گونه فعالیت آوازی وابسته به تارهای صوتی شما مثل خوردن، نوشیدن چقدر تاثیر زیادی تو عملکرد صدای شما داره؟ بیشتر نوازنده‌های حرفه‌ای یا حتی مبتدی میدونن چقدر مراقبت از صدای سیم‌ها و سلامت سازشون چقدر مهمه. ساز خوانندگی هم تار صوتی شماست. اولین ماده‌ای که باید به شدت از اون دوری کنید مواد اسیدیه، مثل نوشابه و ترشیجات که متاسفانه در زندگی‌ها خیلی هم جاریه، اما بگیم که به شدت نابود کننده است. اگه خیلی از این موارد استفاده می‌کنید، توصیه می‌کنم یک دفعه اونو قطع نکنید. سعی کنید کم کم ازش دوری کنید. از مصرف سرکه و آبپوره خودداری کنید. خوردن چیزای ترش مثل لواشک قبل از اجرا اصلاً توصیه نمیشه، چون مادامی که لواشک زیر دندون هاتون هست، صدای ملچ و مولوسش رو میکروفون به راحتی میگیره. بهترین خوراکی‌هایی که قبل از آواز خوندن میتونید مصرف کنید عسل، لیمو، زنجبیل، خیار، هندوانه است، به شرط اینکه زیاده روی نشه. اما ترجیحاً مصرف هر گونه مواد خوراکی رو به 1 ساعت قبل از شروع آواز خوندن و یا گرم کردن صدا موکول کنید. خوردن آب سرد لذت بخشه، ولی آب خیلی سرد و گرم اثر منفی بر تارهای صوتی میذاره و حجم عضلات و انعطاف‌های تارهای صوتی رو کم میکنه. مایعات یا غذاهای خیلی سرد یا خیلی گرم رو مصرف نکنید. گرفتگی تارهای صوتی یکی از مشکلاتیه که برای خیلی از افراد پیش میاد. برای درمان این مشکل شما اول باید علت اون و سپس درمان اون رو کشف کنید. به عنوان مثال اگر دلیلش سرماخوردگی باشه، میتونید از عسل طبیعی و شیر ولرم استفاده کنید. انواع داروهای گیاهی و دمنوش‌ها میتونه برای رفع برونشیت، آست، سرماخوردگی و یا سرفه کمک کنه. چای بدون کافئین یکی از بهترین نوشیدنی‌ها برای بهبود صدای آواز محسوب میشه. شما میتونید انواع دمنوش‌های گیاهی مانند چای شیرین بیان، چای نعنا و چای سبز رو به همراه لیمو و عسل نوشیجان کنید و صدای مطلوب داشته باشید. مصرف غذاهایی مانند مرغ، ماهی، بوقلمون و مواردی مانند لوبیا قرمز به شرط عدم چربی بیش از اندازه مشکلی نداره. انواع سالات‌ها به شرط اینکه چرب نباشه، سس نداشته باشه یا مقدار سس استفاده شده کم باشه، آسیبی نمیزنه.